السلام علیکم دوستا. صبح تمام شم بخیر. امیدوارم که انشاءالله یک روز خوب را آغاز کرده باشین. امروز که است قد شما وعده کرده بودم که درباره زبان گپ مگم. دیگه دوستا دمی چند روز که است استرالیا کی تاریخ مردم شماری یا نفوس شماری داده شده. بحثی بسیار داغ درباره زبان شروع شده که در این بحث هر کس کی یاد داره هم گډه، هر کس کی یاد نداره هم گډه. از ای آی، از چیت جی پی تی پرسان کده نوشته مونه به زور فیسبوک پخش مونه. ما یک دفعه گاه هم گفته بودم که جورنالیزم چی مسئولیت داره، یک جورنالیست چی مسئولیت داره. وقتی که کس جورنالیست نیه در جورنالیزم چنگاو میشه. و بالکل همین رقمه که یک آدم حساب شناس یا دکتر اعصاب در طیاره سفر منه و پیلوت بگو مشکل پیدا منه، بیهوش میشه. دکتر زید منه ما در جای پیلوت میشه. مردم میگه نه کو دکتر، میگه با چی رقم ما مغز سر آپریشن ما طیاره چلنده نمیتونم. از مو چند روز شده که دکتر، انجینیر، برادر جان عزیز، مثلا دکتر میده، دکتر گرده، دکتر استغو، بنا، نجار، آینگر، لیریوان، هر کس تمام چی قابل احترامه. هر کس دی باز سهم میگیره. تا جایی که ما از دوستا معلومات کردم در افغانستان در یگو دانشگاه دیپارتمنتی لنگویستیک ایج نبوده. هر کس کی پٹکا منه، خصوصا یک انسان، یک آدم بسیار زیاد پٹکا منه. وہ مگما لنگویسٹک خواندم، لنگویسٹک نہ خواندہ دا کوئٹہ صرف یک بچہ لنگویسٹک خواندہ کہ ماں نام شزیاد مراب کہ ماں خبر درم اگر دیگرو خواندہ خبر نہ درم. وہ دا بیوٹم لنگویسٹک خواندہ زبان شناسی و سائرہ بانو دختری خدا رحمت کنا قهرمان حضرہ دختری بریگیڈر خادم حسین صاحب دا جرمنی رفتہ. از این جی اول خود لنگویسٹک ماسٹر کدا، بعد از ماسٹر 2 سال ایم فل کدا، بعد از 2 سال کی ایم فل کدا بلدے پی ایچ ڈی یا بلدے دکتورا دا جرمنی دا آلمان رفتہ. اون جی اونا کے ازی امتحان مگرہ مگر تو چی رقم ایم فل کدے تو یعنی فلانی فلانی چیزار نہ خاندے. سائرہ بانو باوجود ازو کہ دا پاکستان فکر مقدمہ ایم فل کدم 6 سال دیگر میں خانہ تاکہ وہ قابل عظیم شا کہ وہ دکتورا خورا دبارے زبان آزرگی و لہجے کوئٹگی کنا. دیگا ازمو کستا ہر کس غیر ازی آدما کی گوتم سک سکورم چنگاوا. وہ کسا کی آبیشی وقت نہ دشتا کی تربیت کرنا ونا ہم چنگاوا. وہ کسائی کی ایچ خبر ندرہ کہ مو ہزار حامل تفنگ اور دی ناموس ازنا حفاظت کری اگر مو نمو بدی امروز دو وجود نمی دشت ونا ہم دو کریم نا کوئٹا گیارہ. ای جنجالی کوئٹگی نیا، ای جنجالی کوئٹگی و افغانستانی نیا. و ہر کس کی دمزی روز جنجالی کوئٹگی و افغانستانی من دزب پدر زور 1 کروڑ دفعہ 7 ملیون دفعہ پدر زور نالت چنا. ای بحث بسیار زیاد قدر ضروری ہم نیا. لیکن ایر باید آدم ما کی دوستا کی مگا دا چند سال پیش ہم شد دا استرالیا نفوس شماری دا او نفوس شماری یک بلوگ آزرگو از 5000 زیاد زبون خورا، زبون مادری خورا باقاعدہ نوشتہ ہے. زبون مادری خورا فارسی نوشتہ کرا. ما از تمام شما خواهش نم یک دفعہ ما خبر مازرہ بلے قرآن وران باور ندرہ دروغ مگا چرکی یہ گپ شی مطابق قرآن نہیں ہے نا. امنا کی پٹکائی سر منا امنا کی ابا قبا مفشا امنا ہم دا قرآن بندواز نہیں ہے. اگر دا ناموز کو بندواز استا ہر کس امو ناموز دا ناموز شما قسم بدو کہ آیا آبے تو فارسی بلد بود امی حز را آبے تو مفامد امی فوق العادہ را آبے تو مفامد امی کی روزی کی دا لومو اولاتاشم شہید مشد
یا دیگه جایا ملایو خانش میمت تبریک و تسلیت مگفت امور شما مفهمیدین یعنی یک شما فارسی رو مفهمین ایگو اصطلاح فارسی رو نمفهمین امیر خو تمام خبر داره دمزی درو دز دروغ از چیت جی پی تی و از ای آی پرسان منین دلایل میدم ما امروز کی خدمت شما گپ مگم ما به حیث یک زبان شناس قطعا مبالغه نمگم ما زبان شناس نیم و امی قصد نفرا که نوشته کده ما تمام شروعش کدم یک چیز زبان شناس نیه امنا کی ادعا منا امنا هم زبان شناس ادبیات خانده بالکل خانده ما ادبیات هم نخواندم ما درباره ادبیات هم بد منم که گپ مگم ما ادبیات نخواندم دا ادبیات صرف است نحو است ساخت جمله یا معنی جمله یا ترکیب جمله هم تر چیزا د صرف نه ایر خو یک دنه نیمچه ملا هم کسه د مدرسه میخوانه از این خو کس نمیشه نه مر یک دوست مگه وای تو خبر نداری ما صرف خواندم نحو خواندم او تو دا کجا خوانده مگه د ادبیات هست ولا لا لینگویستیک وقتی گفتم یک دختر مور د جرمنی اینجی 16 را پاس کرده بعد از 16 دو سال دیگرم خوانده که ما اینجی ام فیل مگی و آمادگی برای دکترای 5 سال دیگر و آدم دکترا کرده اونجی کی مورا اور مگه تو که ام فیلم کردی تو یک بلوک چیزار نخوانده نه د افغانستان د کدام یونیورسیتی ډپارټمنټ لینگویستیک بود مبالغه نکنی نه یک مرض دیگه ما در اون سال اینجی هزاره دموکراتیک پارتی تیار شده بود ما د افغانستان رفته من نبودم منشی دوستای وطن گفت که شما حزب سیاسی جور کردین ما من گفت کی هست من شما مثلا رضا برار ما شهید صفی جوادی سارا همین نبود دیگه کس نبود اینا که امروز د اچ دی پی ام اینا یک شم نبود اگه بودم بسیار در حد پایین بود دیگه اونجی اونا هم گفتن والا ما هم دیگه خورم گفتن این کوئی تیا حزب دموکراتیک جو ساختن ما هم باید که یک کاری بکنیم دیگه شو گفت ما با حکومت هلند گپ زدیم ما را یک کانال تلویزیون میته به نام هزارگی یک اینی نجوری هم موجوده مو امی سیال داری چیه یار قد از مو نکن سیال داری مو این شش خانه ده کویتا دمزی شش خانه خو مو 20000 میل کلاشنکوف بریشم از 20000 قدم زیاده ورده خالی گریسمند از 20000 قدم زیاده ورده دمی شش خانه خو دمی شش خانه خو مو یک سکو جورش ده بریشم یک پناهگاه جورش ده نسبتشم زیادم ده نمینج پناه گرفتین ام زینج کارای خو جور کردین امروز ده خارج رفتین امروز دیبون خیل کل نه به خدا قسم امو کسایی که د دسخه از ما د امضای از ما د مور از ما سکالرشیپ رو خدا شما چیز میدین بورسیه شده رفته و پیغمبرم درست که ما امضا کردم درست که ما مور کردم کارای از نشده یا مقصد مکتوب دادم که اینی مهاجر این رو ما میشناسم ام درست که رفته به خون حسین اگه تا امروز یک سلام لا در مکده باشه نه اونجی که رفتین باز مور دال خور مگید و قومه امی که تو مرد دال خور بگی ما تو رو قرد خور بگم یا تو رو قرد بگم امی آخر انجام چیه نه مهربانی کن امو چیزا که بسیار جدیه امور جدی بگیرین دیگه ما امروز ریموت خورم نوردم کم داره امی که ما دمین اینجا شیشتم امیر تحمل کن دیگه ما این دوباره زیبا از نگاه تحقیقات دیگرو گپ مگم از نگاه جامعه شناسی گپ مگم از نگاه لینگویستیک بالکل گپ نمگم و هر چی که مگم بازم هر چیز که ما مگم ما تمام شما حق دارین که سرش انتقاد کن انتقادم هر کس کی دوکری کت خود خبر داره که آبیش ور تربیت نکد آبیش کلو مصروف بده ور تربیت نکد آبیش د یاشی خود خو مصروف بده امونا کی دل چی دازره موسزه دیروزم یک نفر گفته که ایگه باز دلسوزی میشه یک بعضی کساس دلسوزی منه بعضی کساس دلسوزی نمونه بعضی کسا ټیم چې پاس نمشه خرشت دره بعضی کسا خرشت کو تامنه دو کریمنه کوټګیر دو کریمنه افغانستانیر دو کریمنه ازر دو کریمنه یک دنه پدر ناله دستا نما هیچ کدام شنه میگم بخی بد گبام هیچ خبر نداره کوکری علی از منه چا برید نشته هیچ خبر نداره که امی حضرت کی بے سواد شما میگن امی حضرت خود کو جنرال مساعد است که رئیس قوای سیگانی دو کشور بود بنگلادیش پاکستان بود ایر مارشال شربت چنگیزی خدا نگاه کنه تبال هم است 100 سال عمر زیاد شده نه یک بلوک کسای دیگه امینار که شما بے سواد میکنه امینار که شما بسیار بد گواه میکنه دیگه ما کم ذره خواری زحمت کردم ما او زمان درباره زبان آذرگی جدی شدم که یک راپور خواندم که ژاپنیا بورس د بریزی د تمام دنیا بگردد توسط
یونسکو قد یونسکو هماهنګي کده نه کی توسط جاپان خو چې پیسې هم د یونسکو چیز خاک بلای خو چې خیرات خوره د هماهنگی یونسکو ژاپنیا هدایت چې بورس بود تمام دنیا رو میگشت که امو زبونا که خط خطر نابودی روی بریسته امونا رو پیدا کنن بازم مگم بلده ازره افغانستان جای خجالته کویتا هم وقت آبادی وقت نفوس مو نداره دیگه مو نیم میلیون هم نی نه راستی شی مو نیم میلیون هم نی شما که ممکن مو 70 میلیونی یا 80 میلیونی یا 7 میلیونی یا 10 میلیونی یا 11 میلیونی یا قد از سنی قطعی تمام و مقصینه 12 میلیونی اونش ما خبر ندارم در مردم افغانستان که مردم شماریش ده دیگه مو بسیار کم است برای شما واقعی خجالت که مردم ژاپن تمام دنیا رو میگرده دمزو عقل کی امیر خسرو یا نصرت فتح علی خان زندگی کده امزو عقل اینا زبون یا زرگیر پیدا هم ما که ریزه بودم شنیدم بسیار ریزه بودم صنفی آفتاشت میخواندم شنیدم که در تنظیم یک میتینگ یک جلسه دو جلسه الفبا بلده آزرگی کدام کس جور کده امروز دور معرفی منه و آدم را خدا بیا مرزا خود چی فوت کده دیگه امو زمانم فوت کده بود هر کس کی او را ورده خلاصه بلیزو مردم در توافق نرسید امی ترکی فارسی الف بی خورا ضربی قرض کده بود امی الف بارا کم کل کجک کده بود مشکل خبری چیه مشکل نیه وقتی که فارسی عربی الف بار قرض بنا منش پیت مندازه منش گاف مندازه منش ج مندازه نه همین طرح سے چار حروف مندازه مم میتنی یک دانه ټ یک دانه ډال غډب چمبا یک بلوک بو غوا درې کې ټ هم درا ډالم درا ازرگی مم میتنی که می قرار کنی دیگه خلاصه ما بسیار ریزه بودم شاید که ساله 1970 از انقلاب ثور کده هم 7 سال یا 6 سال یا 5 سال یا 8 سال پیش امی جلسه د میټینګ شده بود که برای زبان ازرگی الفبا یو کس جوړ کده د کویټه سره زی گا چورت میشده بود یک عمل نشده یک کار کم شده بود جدا گبه دیگه امو زمان ما تو خدم که ایسو زدم او زمان نیت میت کنه بود معلومات کردم دفتری خبر نیم یونسکو رفتم یونیسف رفتم جگه خلاصه رفتم خدی و کتا ما او زمانی تر برابر شد که در دنیا 7800 زبویه لهجه ها نه لهجه ها خو از 54000 مکب زیاده نه 7800 زبویه ای 7800 زبو که است فقط 33% چی نوشته داره و امو 77% چی که نوشته نداره اونوا باید کوشش کنه بلده خو نوشته جور کنه بلده خو رسم الخط جور کنه هر زبو که نوشته داره عموم نه و هر زبو که نوشته نداره اونمو خطر نابودی روی بروی است دیگه آلی تازه که ما پسند تحقیقات کدم یونسکو راپور یونسکو مگه که در دنیا از 6800 زبو گرفته تا 7100 زبویه دمینه ازی 40 تا 45% چی رسم الخط داره و 50 تا 55% چی رسم الخط نداره امیر که مو بخی کلو مراعات هم کنی قدسکی مراعات کنی امیر مو بگی 50% چی رسم الخط داره 50% چی نداره فرض کو 7000 زبویه 3500 ازی رسم الخط داره الفبا داره حروف تهجی داره و 3500 دیگه چی نداره البته دقیق نوشته کرده بود که 3000 زبو از بین امزی 7100 زبو یا 6800 از بین امزی 3000 چی الفبا داره رسم الخط داره دیگهش نداره دیگه ژاپن یہ کوشش میکرد که قد یونسکو زبونا تحفظ شنه نگاه شنه چرا خوبصورتی دنیا امی رنگ برنگی دو زبویه بلده ازی کسا امو کسایی که زبونای شی دقت خطر نابودی رو خود منار اختار مختار دادن دار کدام که رسیدن نه خو ازرگور لازم اتمن ازرگور د دیلی خبر کده کلی زبون شم خطر نابودی روی بری امیر کوشش کن بری شی الفبا تیار کړي یک بلوک زبونا دمی امدو سال تایم سالی کو 20-25 سال مشه که ما راپورای چیز را خواندم راپورای یونیسف تعقیب کردم
خدا بیا مرزا پروفیسر ناظر حسین هم زنده بود. امرو زبان که است از دمزی 20-25 سال که است ازرگو د کویټه کوشش کده د یک گوشه دل چې بوده قدر جدی نشته. از افغانستان خو بالکل هم دغم چی نشته، بخاطر ازی که از افغانستان را بسیار بیاب کده. از 141 سال یا 140 سال میشه کلفک چپات گفته، یعنی بینی پچکه کلفک چپات گفته، هزارو چاکلیت گفته، مشکور گفته، خدا خبر چی چیزا گفته دیگه. از افغانستان گله نیه. از افغانستان خود خو که مینه اینه مینگنه یکی خجالت میشه بینیش که مینگنه کلفک چپات دیاد شمای نه. از دکان که چاکلیت میخرام دیاد شمای هر رای بمرد جیب خود منه مگه وہ قسمه رو دید رشخندینه که ازر توک چاکلیت مخره نه دیگه. یک مشکلی از افغانستان اینمیه که از 141 سال اینا توهین شده، تحقیر شده، د بلې سر شي زده تاکه سر خو تاک بال کده زده تاکه سر خو بال کده بلې سر شي زده. اینالی ای ترس ای از خود گریزی را، ای از خود خجالتی را، ای را آسانی مو نمیتونی که پیش ببری، ای را نمیتونی که از بین ببری. بسیار کلو سخته تا ازا خود باور شنه، تا ازا او قصد همت کنه که بلی خود خود باور کنه. مثلا جولیس نایریری وقتی که تنزانیا را آزاد منه بارها قسم قصه کردم اونجی که تسلط انگلیس بود، زبان انگلیسی بود، زبان انگلیسی رو پس کردن هم زبان ساحل و جنگل را. افریقایا یاد ساحل سمندر زندگی نمایی مخریات جنگل زندگی نه شادی مادی گیر کدو نار مخره دیگه دیگه. ای بیچاره امو زبانای جنگل و ساحل را اعلان کرد که زبان ملی ہے. 10 روز 20 روز یک بات دوما خوب مردم انتقاد کرد که شرم نمخره چه رقم رئیس جمهوره زبان انگلیسی زبان بین المللی را از بین برده، زبان جنگل و ساحل را گرفته، زبان ملی جور کرده. تمام انتقادات جمع روزنامه و مجله و تلویزیون و هر چیز را. یک روز ما در قدیم ملت خطاب منه مگه ما تمام انتقادات شما رو شنیدم مگر شما خبر ندارین؟ اگر خبر ندارین بفهمین که ما چرا زبان جنگل و ساحل را زبان ملی اعلان کردم. مگر ما این کار رازی خاطر کردم تا که شما دایی خود باوری برسین که شما در زبان خود خم گپ زده میتونید. اینالی از مو اینمی مشکله مو تر رهبر نداره او تر انسجامش نداره که یک رهبر مور باید مورد خود باوری برسنده. ما خودون مهم تر یک دیگه خپا یک دیگه کش کداری کوټگی و افغانستانی جنگ کداری قرود بوی و دالخور گفتاری نه دیگه. قوما ما زیاد گپ نمگم امروز خالی اینمی قسم گم که مو بسیار خواری کار داره تا د خود باوری برسی. یکی زبان آذرگی زبان فارسی ہے نیه بلیزی گپ مگی خالی ما از استرالیا را مگم بس پاکستان را خبر دارم پاکستان که است علی تورانی قدوستای خود زیاد خواری کده د پاکستان اول دفعه سال 1990 که ما زندان آمدم پروفیسر شرافت عباس در پیشنه برنامه خود گفتم او یک سعید هندوستانی ہے قدازه زندگی کده قدازه کونه زندگی کده قدباکلو زندگی کده از ما کده از یک بلوغ ازرگو کده او صاف فارسی بود صاف کلو صاف ازرگی مگفتن شاید یک قدر یوسفی خدا رحمت کنه حسین علی یوسفی شهید قدر از او شاید ازرگی گفتن نمیتونست دیگه. از دیگه مو بسیار زور بود بله ده ازرگی خود. اولین دفعه ای پروفیسری زبانی فارسی بود در دانشگاه بلوچستان. اولین دفعه اینمی آدم قد یک بلوغ دلائل قدم زی صوت قدم زی صرف قدم نحو قد تمام دلائل که ما نمفهم قد تمام شی برادر جان عزیز اولین دفعه ای دعا کرد که از را یک مکمل زبویا از زبان فارسی کده غنامند ای قدر غنیه. ما مترکی امروز گفتم مو بلده خوار 6 دنا حرف داره نه 6 الفاظ مو خالی بلده خوار داره گو تا کی پیدا مشه تا کی امور کتم شه 8 دنا الفاظ داره که چند دنا داره بلده بوز و گوسپو اینمی رقم از مو بسیار ما لفظ نلغره از کجا در زندگی خوشیدم رادیوی کابل درامه را گوش مکدم امی گدایگرای هرات امینا که در دشت غجدی مزنه این امینا من کل خود جنگ کد نلغیش گیریه مکد خاتون جیغ زد که در لحجه خود خود گفتد ما در ازرگی مکدگه ام نلغه را بگیرین که امو چر گیریه نبورین تو که نلغه اینی اولین دفعه که ما شنیدم که غیر ازره
دیگه قسم نلغا مگه دیگه از این خاطر زبان آذرگی کستا ای از فارسی کده زیاد غنیه. این را پروفیسر شرافت عباس گفتن. بس بلی زی پسان ممدلی تورانی زنا آزرا مدیون ازی ممدلی تورانی و گروپ شستا رزی صاحب کی اینا رفتن از پارلمان پاس کردن بس از سنا پاس کردن بس 16 زبانی رسمی د پاکستان زبانی هزارگی قرار گرفته. اینجی لنگویستا د پاکستان پورا بله تمام زبانات درو بسیار زحمت میشه امی 16 زبان کستا غیر دید پاکستان سی اردو زبان دیگه مستنه اونا در رسمیت خودون چی پیش نم نمتر که مو تازه از خواب بیداشته زبان خورو برده در رسمیت شناختنده دیگه در بله پاکستان. مردم استرالیا کی مشکل بود داشته او زمان مشکلی ترجمانی داشته اینا کستا قد حکومت استرالیا گپ زدن. حکومت استرالیا از یونسکو صلاحیت یک اداره معتبر دیگه است اتنو لنگویجز آف دا ورلد علی زبانهای بومی جهان بگین ترجمه کنی را زبانهای اتنیکی زبانهای منطقه‌ای جهان نیره گفته ترجمه کنی خود فارسی قومی مصیبت نام رم ترجمه نه یک امی محمد را که ترجمه نمیتونه امی علی را ترجمه نمیتونه فاطمه را ترجمه نمیتونه دیگه تمام ناماری نا ترجمه منه حالانکه ضرور نیه نام ازی اداره معتبر اتنو لنگویجز آف دا ورلد است دیگه ای کستا ازی دو اداره حکومت استرالیا تحقیقات کرد امو زمان که امو آزرگو کی احسان کرد امو آزرگو کی جمع شد زبان آزرگی را حکومت استرالیا را عریضه کرد که زبان آزرگی را شما در رسمیت بشناسین لنگویستای از اینا جمع شد بس این زبان را هر چقدر کی تنیز تک بلیزی معلومات کرد بس امزی دو اداره اجازه گرفته زبان آزرگی را در رسمیت شناخت البته اینی جی توکن یک دنه چرچیات را کی بنیاد سی جور میشه دا فارسی کی لهجه شد و پروانه داره لهجه تهرانی لهجه شیرازی لهجه مشهدی لهجه زابلی رشموش نوت کردن اونا مو آزرگوخ مگی منم دیگاه میکنم یا میکنم مگه اونا مگه مینو یعنی ما منم نه ما می کار را میکنم ما می کار را منم این یک بلوک لهجه ده اونجی امی آزرگو نزمونی امی زبان شناسایی به اسناد امینا تمام شه قبول داره که زبان فارسی لهجه کابلی داره لهجه تاجیکی داره خدا اخبر چه داره دیگه دوباره آزرگی کما درشکیندن ای جا شما لهجه کوټګی را آزرگی مگین لهجه جاغوری را مگین از بیسود را مگین از دیکندی را مگین اینوی آزرگو امو خسقل داشته ده امو رضا کی لهجه آزرگی را استرالیا درخواست کرده که یک زبان آذرگی را که باین امیر یک زبان قبول کن بزینا پرسان کرده که معلومات کرده خو شما یک تن لهجه دارین مو کدام ازیر قبول کنی اینینا قربانی ده تمام شی یک جیش ده جاغوری بیسودی دیزنگی تمام شی یک جیش ده گفته که خوبصورت ترین لهجه دمین زبان آذرگی یعنی کهنه ترین قدیمی ترین لهجه کسته لهجه دیکندیه دیگه تمام زبانا گفتم مو قربانی میدی مو از خود خورج گپ نمیگی اما مرکزی لهجه از مو لهجه دیکندیه مو نمورا دیگه تا هر زبان لهجه داره دیگه و ماهر لسانیات مگوی مو مگی در پاکستان شما زبان متخصص زبان مگین یا زبان شناس مگین اینمی زبان شناسا مگه که هر زبو د منطقه کو هر 15 کیلومتر بعد تغییر منه لهجه پیدا میشه اینا لهجه و گویی شو خو یک بلوگ با آن یک قبر دا آخر چی مگم و بلیزی ما مزید تورا مگم عزیب آدم مگم زیبو چیز را مگه نه زیبو امو چیز کی کدی نزیمو کی اونمور زیبو مگه مو دا فارسی یا دا آذرگی یا دا اردو ام دا باری نزی ام دا باری زی یک لفظ زیبو مگی یا زبان مگی ام دا باری فارسی اردو پشتو پنجابی سرائکی سنسکرت انگلیسی عربی ایرم مو زبو مگی د انگلیسی ای زبانای مختلف عربی و فارسی وغیرہ را لینگویج مگا اینی را ٹنگ مگا لیکن مو تمام را زبو مگی نه دیگه مو کسته انشاءاللہ امیر ادامه میدی باز مگم که و قوما ما انسانم نه ما ٹھیک عمر ما 68 سال د دې روزم یک بچا مگا که تو دای پس پیری نه فهمی یک سال موی خود سفید کړي تو توال نه فهمی که آذرگی لهجه فارسی ہے
خب ما هم گفتم تو تبال چوشک مخری تو گا نمی خیال چوشک مخری گا فهمیده که این آذرگی لهجه فارسی ہے. بلیزی باز میشم تسلی گفتم که زبان مادری ما تبال یا زیگو افغانستانی نشیندم امی که امینا کی تمام شما مو لینگویستیک کی یا مو زبان شناسی خوانده نه از زیگوش نشیندم که درباره زبان مادری گو تورا گفته شه. از زبان مادری خود چیزی که از افغانستان خجالت میشه از زبان مادری خو میشه. مو که امروز از مو گیلا منن که مو دور دی مو میتر کم ذرا خشکی نه یک مو نی کویتا آب و هوایش خشکه یعنی زیبو د آب و هوا بسیار زیاد تعلق داره. همو جایی که جنگل همو جایی که باغ همو جایی که درخته مردماش هم بقد بلبل و بقد کنری و بقد مرغاگایی که خوش آوازه هم زنال خوب خوب تورا میکنه. از مو از تمام جای د کو زندگی کده 140 سال باشه کنار دونده کده د کواره ای کده همو شخی کو همو بلندی کو مینا تمام بلی آزرگی تاثیر کده دیگه امروز همی قصد بگم صبح باز کم ذرا کم دیگرم مگم خبر امروز کلو شد که نشد البته ما رو ببخشین که امروز ما ریموت کور نوردم دیگه در جای کس انشالله سلامت بشین جور بشین خداوند علم شما رو نگاه کنه روزی بسیار